رسول الله صلوات الله علیه فرمودند ان یوم الحسین اقرح جفوننا، تا آخر که فرمودند و اورثنا الکرب والبلاء الی یوم الانقضاء. کرب یعنی مصیبت. امام حسین صلوات الله علیه را خدای عزوجل خلق کرده، یکیش برای عاشورا. وقتی عاشورا خلاص به شو نیست. کرب یعنی مصیبت. حضرت رضا علیه السلام فرمودند جریان عاشورا تا روز قیامت اسباب مصیبت ما اهل بیته. نفرمودن مصیبت شهادت پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله اورثنا الکرب والبلاء الی یوم الانقضاء. با اینکه شهادت پیغمبر اسلام خیلی سنگین بوده،